سلام، خیلی خوش اومدید به قسمت 12. تو این قسمت می‌خوایم راجع به یه افکتی صحبت بکنیم که دقیقاً میتونه سکوی پرتابی باشه به سمت حرفه‌ای‌تر شدن ویدیوهایی که می‌سازی. افکت استابیلایزر. در واقع این افکت کاری که انجام میده همون کاری که گیمبال ها انجام میدن. لرزش ویدیوتون رو از بین میبره. خیلی وقتا ممکنه که شما هزینه خرید گیمبال براتون سنگین باشه و یه گیمبال داشته باشید، اما زمانی که می‌خواید ویدیوتون رو ضبط بکنید، اون رو به درستی تراز نکرده باشید و در نهایت ویدیوهاتون لرزش داشته باشه. حالا ما با استفاده از برنامه پریمیر و افکت استابیلایزر می‌خوایم این لرزش‌ها رو از بین ببریم. بریم وارد برنامه بشیم. خب بعد از اینکه ویدیو وارد نرم افزار کردم، از قسمت افکتس کلمه استابیلایزر رو سرچ می‌کنم. وارپ استابیلایزر. حالا باید اون رو بکشم روی تصویرم و یه مقدار زمان بدم تا عمل آنالیز برام انجام بشه و لرزش تصویر من رو از بین ببره. خب بعد از اینکه آنالیزتون 100% شد، از گزینه‌هایی که اینجا گذاشته میتونید استفاده بکنید. میتونید انتخاب بکنید که این آنالیز و این استابیلایزر بر اساس پوزیشنتون باشه. میتونید انتخاب بکنید که تصویرتون کراپ بشه یا نشه و موارد دیگه که تو ویدیوهای مختلف میتونه نتیجه‌های متفاوتی هم داشته باشه. حالا من از ویدیو خودم یه خروجی میگیرم و قبل و بعد این افکت رو میتونید ببینید. امیدوارم که از این آموزش کوتاه لذت برده باشید. تا قسمت دیگه از آموزش کوتاه پریمیر، فعلا.